میگه یک شخصی در چاه افتاد، ریشه ای از درختی در وسط اون چاه بود. خودشو با اون ریشه گرفت، شروع کرد با داد و غار کردن که الله من غیر از تو کسی ندارم، تو فقط نجات دهنده من هستی، غیر از تو کسی ندارم، یا الله منو نجات بده، من فقط با تو تعلق دارم، با کسی دیگه تعلق ندارم. میگه از غیب صدا اومد که بنده دروغ میگی، اگه با من تعلق داری فقط من حاجت روای تو هستم فقط، پس اون غیری که اون غیر منه، من نیست، یعنی اون ریشه اونو ویل کن، غیر منو ویل کن. اگه میخوایی که من تو رو کمک بکنم، اون غیر منو کو تو محکم گرفتی اونو ویل کن.